صلوات محبت بفرمایید. اللهم صل علی محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین. الصلاة و السلام علی عبده و رسوله حافظ سره و مبلغ رسالاته سیدنا و مولانا ابوالقاسم مصطفی محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و علی اهل بیت طیبین الطاهرین المعصومین. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. My dear brothers and sisters, my dear teachers and scholars, Assalamu alaikum jami'an wa rahmatullah. I would like to extend my sincere congratulations on this auspicious occasion, and I was asked to speak both in Farsi and English, but they said only there are a couple of people that they speak English only, so inshallah I try to make the proportion. ز احمد تا احد یک نیم فرق است، جهانی اندر این یک نیم غرق است. یقینا نیم احمد نیم مستی است، که سرمست از جمالش چشم هستی است. ز احمد هر دو عالم آبرو یافت، دمی خندید و هستی رنگ و بو یافت. اگر احمد نبود آدم کجا بود، خدا را آیه محکم کجا بود. چه می‌پرسند که این احمد کدام است، که ذکرش لذت شرب مدام است. همان احمد که آوازش بهار است، دلیل خلقت لیل و نهار است. همون احمد که فرزند خلیل است، قیام بت شکنها را دلیل است. همون احمد که ستار الغیوب است، دلیل راه و علام الغیوب است. همون احمد که جامش جام وحی است، به دستش ذوالفقار امر و نهی است. همون اول که اینجا آخر آمد، همون باطن که بر ما ظاهر آمد. همون احمد که سرمستان سرمد، بخوانندش ابوالقاسم محمد. اللهم صل علی محمد. تمام پیامبرانی که خداوند برای بشر فرستاد، دو هدف اصلی از بعثتشان وجود داشت. یک، این که پیامبران بیان و به انسانها رابطه صحیح ارتباط با خداوند رو نشان بدن. دلیل اول. دلایل زیادی وجود داره، ولی وقتی این دلایل رو کنار هم بذاریم به دو گروه اصلی میشه اینها رو دسته‌بندی کرد. دلیل دوم این بود که پیامبران بیایند و رابطه صحیح بین انسانها رو برقرار کنند. So there is two main reasons of sending the prophets. And I tell you from the Holy Quran where Allah mentioned that. One is to bring the right and correct relationship between humanity and the Creator. And the second was to bring the right relationship between humans themselves. خداوند در قرآن می‌فرماید یا ایها النبی انا ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعی الی الله باذنه و سراجا منیرا. برای دلیل اول خداوند می‌فرماید ای پیغمبر ما تو را فرستادیم که دعوت کنی به سوی خداوند
که این دعوت خداوند در جمله لا اله الا الله خلاصه میشه. یعنی هر چی که غیر از خداوند هست رو به اون کافر بشیم و فقط به خداوند مؤمن بشیم. رابطه صحیح به خداوند یک رابطه تک‌بعدی نیست. باید اول اون چیزهای دیگر رو کنار گذاشت، بعد به خداوند ایمان آورد. خداوند یک کفر از ما میخواد، یک ایمان. میفرماید و من یکفر بالطاغوت، یعنی اول باید به طاغوت ها کافر شد و یؤمن بالله، بعد به خداوند ایمان آورد. پس first we have to put everything else behind and then we believe in Allah. That's how prophets were sent to show us the right relationship with Allah. به خاطر اینکه در دنیا خیلی آسانه که انسان این رابطه دو جانبه کفر به طاغوت و ایمان به خداوند رو یک جانبهش بکنه. همونجوری که الان می‌بینیم در بین، مثلا اگر یه نفر بپرسه که آیا در بین مسلمان‌ها الان اسلام هست یا نیست، یعنی به اون اسلام که خداوند در نظر داشته عمل میشه یا نمیشه، جوابش اینه که هم هست هم نیست. نمازش هست، روزش هست، از حضور شما حج رفتنش هست، ولی رابطه صحیح با خداوند نیست. به خاطر اینکه در کنار این رابطه ما به خیلی چیزهای دیگر ایمان داریم. از جمله مثلا من خودم رو که فکر میکنم میبینم من به کردیت کارتام خیلی ایمان دارم. هر جا که فکر پول ندارم میگم از کردیت کارتام استفاده میکنم. پس رابطه صحیح به خداوند این هستش که فقط ایمان به خداوند، فقط این که بدانیم اون سورس اصلی، اون منبع اصلی خداونده، بقیه همه وسیله هستن. مولوی یک شعری داره میگه که برادر شاه هم گدایی نکته‌ای در کار کرد. میگه من رفته بودم در دربار پادشاه، دیدم این گدا آمد. رفتم به این گدا گفتم تو چقدر خوششانسی که تو دربار پادشاه میایی گدایی میکنی، اینجا چیزای قشنگ به تو میدن، گران قیمت میدن. برادر شاه هم گدایی نکته‌ای در کار کرد، بر سر هر در نشستن خدا رضا بود. میگه من برای من فرق نمیکنه، من هر جا برم میبینم که خداست که داره اینا رو به من میده. ولی خیلی وقتا ما اینو نمیفهمیم. مثلا فکر میکنیم اون رئیس اداره است که داره به ما از حضور شما آله زن و بچه‌مون رو میده و اگر از اینجا ما رو اخراج کنن بیچاره میشیم. ولی وقتی که انسان اون رابطه قوی با خداوند رو برقرار کنه و دیگه اصلا نگرانی نداره، چون میدونه خداونده که اون رزاقه، حالا یا این اداره یا اون شرکت یا این مغازه یا اون بازار. این یک. دو، خداوند میفرماید لقد ارسلنا رسلنا، ما فرستادیم پیامبرانمون رو، بالبینات و انزلنا معهم الکتاب و المیزان، ما پیامبرانمون رو فرستادیم به همراهشون کتاب و میزان فرستادیم. چرا این کار رو کردیم؟ لیقوم الناس بالقسط، که بین افراد رابطه صحیح و عادلانه برقرار کنند. خیلی این جالب، این اون چیزیست که ما اکثرا فراموش میکنیم. اگر این هدف خداوند که میدانید زندگی انسانها رو خداوند گذاشته سرنوشتشون رو تو دست خودشون، بعضی وقتا آدم سوال میکنه که چرا اینجوریه، چرا خداوند اونجا مثلا کمک نمیکنه، چرا این بچه مثلا فلجه، چرا اون چیزه. سرنوشت انسانها خداوند گفته خودتون تعیین میکنید. من فقط بر اساس اینکه شما چه مسیری رو میخواید برید، من مسیرهای مختلف تعیین کردم. شما هستید که برای شما به نسبت سعی و کوششی که میکنید زندگیتون رو، سرنوشتتون رو تعیین میکنید. بعد میفرماید لیقوم الناس بالقسط. این قسط خیلی کلمه زیبایی است.
من فرق قسط و عدل رو خدمت دوستان بگم. ما یه عدل و عدالت داریم، یه قسط داریم. عدل رو خب همه میدانیم. قسط رو اگه بخوایم ترجمه کنیم میشه fairness in English. مثلا عدل اگه برسه justice، قسط میشه fairness. مثالی که بشه زد که روشن کنیم عدل یعنی چی، قسط یعنی چی، چون خداوند اینجا نفرموده که بین انسان‌ها عدالت برقرار کنن. عدالت مثلا اگر شما یک منزلتون مثلا میخواید یک بنایی بکنید، میرید یک بنا رو میارید تو منزل، میگید من این دیوار رو میخوام خراب کنم، مثلا اینجاشو عوض کنم، یه دریچه بذارم، چند تا مثلا لوله عوض کنم، اینها چقدر میشه؟ اون بنا نگاه میکنه هنوز پشت دیوار رو که ندیده، ولی حدس میزنه که این مثلا $500 خرجش میشه، میگه این $500 میشه. شما میگید $450 میشه، میگه باشه میشه. یک قرارداد با هم میبندید $450، حالا یا نوشته یا هندشیک، بعدم کارمون که تمام میشه $450 بهش میدید. این عدله. یعنی بر اساس یک قرارداد توافقی عادلانه شما کاری رو انجام دادید. For my dear brother who speaks English, if you bring a contractor to do some drywall for you at home, and then he said it's going to cost $500, you said how about $450? You both agree at the end of the day when everything is fixed to your satisfaction, you give him $450. This is justice. However, fairness and best is different. Fairness is this, that at the end of the day, the contractor comes to you and says, you know what? The job was much easier than I thought. The 500 or 450 is way above what I have done for you. $300 is fair enough. Just give me $300. This is best. در نتیجه اگر این بنایی که شما آوردید وقتی کار رو انجام بده ببینه این خیلی آسان تر از اون بود که فکر میکرد، بیاد به شما بگه نه این راستش رو بخوای $450 زیاده، $300 رو من بدید. یا شما ببینید این خیلی بیشتر از اون $450 که طی کرده بود زحمت کشید، مجبور شد بره مقدار خیلی زیادی به اصطلاح مواد و رنگ و اینها بخره. بهش بگید راستش من دیدم تو بیشتر از اونی که قراره بود زحمت کشیدی، من همون $500 رو به تو میدم. این میشه قسط. حالا خداوند میفرماید من پیامبران رو فرستادم که بین انسان‌ها این رابطه رو برقرار کنه که با هم اینجوری معامله بکنن. حالا فکرشو بکنید اگر اینجوری بشه بین انسان‌ها دیگه دنیا بهشت میشه. شما هیچ نگرانی از چیزی ندارید، هر کس میاد در منزلتون، هر کس میره، میدانید تو اینها همه بر اساس فرنس و بر اساس قسط عمل میکنن. خداوند میفرماید من پیامبران رو کتاب و زحمات و همه اینا برای این است که این رابطه رو بین شما برقرار کنن. به همین دلیله که خداوند میفرماید یا ایها الذین آمنوا استجیبوا لله و للرسول اذا دعاکم لما یحییکم. خداوند میفرماید بپذیرید از پیامبران و از خدا وقتی که شما رو دعوت میکنن به یه چیزی. چرا؟ چون دعوت اونها شما رو زنده میکنه. ما که نبودیم که، ما که زنده ایم. خدا چی میفرماید؟ میفرماید شما رو زنده میکنه، یعنی یک حیات زیبا، یک حیات لذت بخش، یک زندگی لذت بخش به ما انسان ها میده. نه این حیاتی که مثلا از صبح که بنده بلند میشم حواسم باید به این باشه که این سرم کلاه نذاره، اون کارمند اداره برای من نزنه کارم رو از دست بدم، یا اینجوری نشه یا اونجوری. این زندگی نیست. این یه حرکت چی میگن، مرده‌هایی هستن که راه میرن یا حرف میزنن. زندگی کردن با زنده بودن دو تاست. زنده بودن اون کاریست که مثلا بنده یا خیلی امثال بنده انجام میدن، یک زحمتی میکشن و غذایی رو بیارن و که زنده باشن.
ولی زندگی کردن یعنی لذت بردن از زنده بودن. صلواتی محبت بفرمایید. علامه بزرگوار استاد محمد تقی جعفری که من خیلی ارادت دارم خدمت ایشان، خداوند انشاءالله مقامشان عالیست، متعالی بفرماید. ایشان داروی یکی از دوستان همکاران ما در دانشگاه در ایران بود، از اون اوتاد زمان، یعنی هر چی که من چون چند بار خدمت ایشان رسیده بودم، مثلا بودن در کنار ایشان لذت بخش بود. یعنی وقتی انسان میرفت در کنار این، اصلا دیگه از عمرش حساب نمیشد. حالا حتی ایشان اگه چیزی نمیگفت، ایشان میفرمایند انسان وابسته به تمایلات خام حیوانی، یعنی if human only think about material world, that's it. انسان وابسته به تمایلات خام حیوانی یا وابسته به فعالیت‌های زنجیری ماشینی که ما همه اینجوری هستیم، ما وابسته به این زندگی ماشینی شدیم، نمیتواند بگوید من زنده هستم. میگه اگر شما همه فکر و ذکرتون فقط میشه این مواد خام دنیایی و زندگی ماشینی است، نمیتوانید بگید من دارم زندگی میکنم، زیرا احساس و پذیرش هستی برای انسان بدون شخصیت آزاد و متحرک در مسیر کمال خیالی بیش نیست. میگه اگر شما به زبان ساده اگر از این زنده بودن لذت نمیبری، خیال میکنید دارید زندگی میکنید. این فقط یک خیاله. So if we think the whole being is just depends on working, eating, sleeping, or traveling, and that's it, this man is saying you just think that you are living, because being in a way that Allah subhanahu wa ta'ala has in mind for us is way higher than what we think of this materialistic world. مولوی شعر خیلی قشنگ داره، میگه ای که در پیکار خود را باخته. Meaning, this life is a challenge, it's like a fight. ای که در پیکار خود را باخته، دیگری را تو ز خود نشناخته. یعنی تو نفهمیدی اون خود اصلی چیه. تو به هر صورت که آیی ایستی، یعنی حیوانی که منم این والله این تو نیستی. میگه به خدا قسم این تو نیستی، خیال میکنی. یک زمان تنها بمانی تو ز خلق، در غم و اندیشه مانی تا به هر. این تو کی باشی که تو اون واحدی، که خوش و زیبا و سرمست خودی. چون از امام جعفر صادق علیه السلام پرسیدن که ارزش انسان، یک انسان در چه قدره؟ حضرت فرمودن اصلا انسان ارزشش به قدری بالاست با هیچ جوره نمیتوانم مثال بزنم بگم یک ارزش یک انسان مثلا اینقدره، اصلا امکان نداره. یه همچنین امام جعفر صادق علیه السلام میفرمید. حالا پیامبران آمدن که مثلا یک مهندس ساختمان چه کار میکنه؟ از یک مشت گل و یک مشت خاک یک ساختمان خیلی زیبا میسازه. پیامبران و به دنبال اونها امامان آمدن که از این بدن خاکی شاهکار بسازن، از این خاک یک انسان بسازن. So these prophets and after them the imams, they came to work an engineering work like a civil engineer or an architect who brings some soil and dust and water and then make a mansion out of it. They came to make
a masterpiece from this body which was originally originated from dust. So now it's up to us to accept their invitation or reject it. Either we say yes, we wanted to be that masterpiece, or we just say, you know what, I wanted to just be like that dust and clay and mud. And when you look around, you see majority of people, they chose the mud, the dust. Very few that, alhamdulillah, I pray to Allah that we all are in that group, that we wanted to accept Allah's invitation and His Prophet invitation, and that's what we are here tonight, to accept that invitation to live again, to become alive, inshallah. صلواتی محمد بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. یک صلوات شب عید مبعثی بفرستید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. حسن، چون میدونید دوستان، ما یک اصول دین داریم، توحید و نبوت و معاد، عدل و امامت. هر کدام از این اصول یه شعار داره. مثلا برای توحید، شعار لا اله الا الله است. شعار نبوت به معنی این که ما پیامبران رو قبول داریم که اول اونها حضرت آدم و آخر اونها حضرت ختمی مرتبه حضرت محمد مصطفی صلی الله علی محمد و آل محمد. شعارش همین صلوات. یعنی وقتی که با این شعار صلوات ما اعلام میکنیم که ما نبوت رو، اصل نبوت رو قبول داریم. میدونید در زمان حضرت پیغمبر خیلی ها می آمدن از حضرت سوال میکردن، میگفتن روز قیامت کیه؟ خیلی شما شنیدید این رو. حالا فکرم نمی کردن که اگر حضرت میفرمود مثلا 2 میلیون سال از امروزه، خب چجوری اینا میخوان اندازه بگیرن که آیا حضرت درست میگن؟ ولی خیلی همه میپرسیدن، میگفتن روز قیامت کیه؟ یه روزی یه عربی میخواست، حضرت میخواست مشغول نماز باشه، آمد گفت که یا نبی الله when is the day of judgment؟ روز قیامت کیه؟ حضرت فرمود I'll tell you after the prayers. گفتن من به شما میگم روز قیامت کیه بعد از نماز که تمام شد، حضرت فرمود این سایه، اون کسی که سوال میپرسید کجاست؟ گفت منم. گفت بیا جلو. گفت که تو چی سوال چی بود؟ گفت I wanted to know when is the day of judgment. حضرت فرمودن که خب تو چی داری؟ Do you have something? I mean, you have lots of good deeds? That's what you're interested to find out when is the day of judgment? Because you cannot wait? He said no. حضرت فرمودن که پس چی؟ پس چرا سوال میپرسی؟ Why are you asking this? He said, I don't know. I have nothing. The only thing that I have is that I love you so much. Hazrat said, okay. Let me tell you, I don't know when the day of judgment is, but I know something. When the day of judgment comes, you're going to be with those whom you love. So if you love me, you're going to be with me. And alhamdulillah, we are gathering here to say to our dearest prophet that we love him. And inshallah, Allah will gather us with him on the day of judgment. زود قیامت را همی پرسیدند که محمد تا قیامت راه چند. زود از پیغمبر می پرسیدند. زود قیامت را همی پرسیدند که محمد تا قیامت راه چند. با زبان حال می گفت بسی که ز محشر حشر را پرسد کسی. که ز محشر
حشر را پرسد کسی؟ پس قیامت شو، قیامت را ببین، دیدن هر چیز را شرط است این. ای خواجه نمیبینی این روز قیامت را، این یوسف خوبی را، این خوشقد و قامت را؟ ای شیخ نمیبینی این سلطنت جان را، این روضه دولت را، این تخت سعادت را؟ از حضرت میپرسیدن، حضرت خودش قیامت بود، محشر بود. حالا ایشان مولوی خیلی قشنگ میگه مگر از محشر کسی میپرسه که حشر دیگه چرا عقلتون رو به کار نمیندازید؟ میگن یه موقعی از مولانا نصرالدین پرسیدن، گفتن که وسط زمین کجاست؟ گفتن where is the center of earth? In one couple of feet and said right here. گفتن how do you know? I don't know, but you can prove it. چجوری میخواد اندازه بگیرید؟ هر جو شما حسابتون اونجا نیست نمیشه. حالا از حضرت پیغمبر همش میپرسیدن، مثل اینکه از حضرت علی میپرسیدن، میگفتن که مثلا تعداد موهای من یا ریشای من چند تاست؟ ما یکی از دوستانمون که اهل شمال ایرانه وقتی این داستان تعریف میکنیم میگه آقا بدن جان چه به دردت میخوره؟ آخه به چه درد میخوره؟ صلوات محبت بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. عرضم به حضور شما که برای که تغییر اضافه دین یک شبی مجنون نمازش را شکست. لیلی و مجنون. میدونید داستان لیلی و مجنون یک داستان خداشناسی است. درست قصه است. یه خیلی زیباست. اصلا داستان خداشناسی است. یک شبی مجنون نمازش را شکست، بی وضو در کوچه لیلا نشست. عشق آن شب مستش کرده بود، فارغ از جام الستش کرده بود. سجده ای زد بر لب درگاه او، یه سجده ای کرد، پر ز لیلا شد دل پرآه او. گفت یارب از چه خواهم کرده ای؟ بر صلیب عشق دارم کرده ای. گفت خدایا آخه این چه عشقی بود که به دل من انداختی؟ من دارم بیچاره میشم. من به تو انگار من بر صلیب به دار کشیدی. جام لیلا را به دستم داده ای و اندر این بازی شکستم داده ای. گفت تو این عشق لیلا را به دل من انداختی ولی وصالش رو من به دست نمیارم. جام لیلا را به دستم داده ای و اندر این بازی شکستم داده ای. نشتر عشقش به جانم میزنی، دردم از لیلاست آنم میزنی. من دردم مثلا این لیلاست تو همیشه با این عشق این داری من بیچاره میکنی. خسته هم زین عشق، خسته هم زین عشق، دلخونم مکن. من که مجنونم تو مجنونم مکن. من خودم دیوانم دیگه، تو ما چرا میخوای منو دیوانه تر کنیم؟ مرد این بازیچه دیگر نیستم، این تو و لیلای تو من نیستم. حالا خداوند در جواب میگه گفت ای دیوانه لیلایت منم، در رگ پیدا و پنهانت منم. سالها با جور لیلا ساختی، من کنارت بودم و نشناختی. عشق لیلا در دلت انداختم، صد قمار عشق یک جا باختم. کردمت آواره صحرا نشد. ای میخواستم تو رو به راه بیارم، تو اصلا عاقل نمیشدی. کردمت آواره صحرا نشد. گفتم عاقل میشوی اما نشد. سوختم در حسرت یک یاربت، غیر لیلا بر نیامد از لبت. روز و شب او را صدا کردی ولی دیدم امشب با منی، گفتم بلی. گفت یک شب آمدی حالا پیش من
داری با من حرف میزنی. من همیشه دنبال لیلا که بودی دیگه آدم خودت بودی، روز و شب او را صدا کردی، ولی دیدم امشب با منی گفتم بلی، مطمئن بودم به من سر میزنی، در حریم خانه ام در میزنی. حال این لیلا که خارت کرده بود، که حالا که نوبت منه بذار ببین چی کار میتوانم من بکنم، ببین من چی کار میکنم. حال این لیلا که خارت کرده بود، درس عشقش بیقرارت کرده بود، مرد راه هم باش تا شاهت کنه، صد شو لیلا کشته راحت کنه. حالا اشکال اینجاست که ما داریم یه راههایی میریم و فکر میکنیم اون راه ها همون نیست که ما رو به مقصد میرسانه. یک بار فکر نمی کنیم، بشینیم بگیم دوستان باور کنید از این زندگی که ما داریم میکنیم 99.9% دست ما نیست، 0.1% این زندگی دست ماست. بقیه فرمول هاییست که خداوند تعیین کرده. الان بنده‌ای که اینجا وایسادم اگه بخوام هیچ حرف نزنم، حرکت نکنم، همینجوری ساکت سمون بیستن، دانشمندان گفتن باید 40 میلیون فرمول دقیق عمل کنه تا یه انسان فقط همینجوری بتونه وایسه. اگه بخواد دستش رو حرکت بده این فرمولا تصاعدی میره بالا. یعنی باید از نظر درجه حرارت، فشار، تمپرچر، نمیدونم چی همه اینها باید این منظومه ها و مجموعه ها کنار هم عمل کنه. بعد من فکر میکنم من امروز مثلا از اورنج کانتی آمدم سن دیگو بدون اینکه بفهمم چقدر فرمول های مختلف اینها دست به دست هم دادن تا ما اینجا هستیم. و یکی از اونها همین اینویتیشنی است که برای ماها فرستاده شده. شما امشب میتوانستید همه جای دیگه باشید، مثلا پای تلویزیون، تو پارتی‌ها، تو مهمانی‌ها و اینا، ولی اون اینویتیشنی که به خاطر قلب سینسیری که داشتید خداوند شما رو اینوایت کرده که بیاید اینجا. اینجا خیلیش دست خود ما نیست، یعنی اینجوری هم که شما بلندشید بیایید. پس در نتیجه دوستان باید خیلی اولا شکرگزار باشیم که اولا یه همچین مجموعه های همچین مساجدی هست و دوم اینکه ما انتخاب شدیم. That Allah subhanahu wa ta'ala and his great prophet invited us to come to this meeting, to this gathering. This is a huge blessing if you understand. This is, I mean, if we tonight until morning we thank Allah, we cannot even thank Him for just this blessing that we came here in this night. Because when we go to the hereafter, then we see the result. بعضی وقتا پیش میاد که آدم فکر میکنه میگه خب اون پاداش‌هایی که خداوند میده یا جزاهایی که خداوند میده همچین مقبول نیست، با عقل جور در نمیاد. مثلا آدم یه لیوان مشروب بخوره بعد بره جهنم و هزار کار خوب میکنیم به جاشون آدمه، ولی دیگه نباید که به خاطر یه لیوان مشروب بره جهنم. یا یه شب بیاد مسجد مثلا که با حضرت پیغمبر تجدید میثاق بکنه بره بهشت. به خاطر اینکه میدونید دوستان ما فکر میکنیم ما با این پاداش‌ها و جزاهای دنیوی میسنجیم. ما فکر میکنیم که خداوند مثلا اونجا بر تختی نشسته میگی که مثلا فلانی شما مشروب خود باید بری جهنم، شما رفتی مسجد باید بری بهشت. اینجوری نیست. ببینید اگر توی این لیوان آب باشه خب من میخورم برای سلامتی من خوبه. اگر توی این لیوان یه قطره زهر ریخته باشه خب من میتوانم این رو بخورم بعد میفتم میمیرم، نمیتوانم بگم که چرا من مردم، من که همون کاری که کردم که با ببینم خیلی گفتم به شما تو این زهر هست، همون یه قطره زهر منجر به مردن و کشته شدن میشه. حالا به ما اینجا گفتن از قبل میگن نتیجه همین کارهاست که اون دنیا شما میبینید، این زهر رو میخورید میمیرید. وگرنه نباید عادلانه باشه مثلا اگه یه لیوان آب if there is one drop of poison in it and I drink it and die, I cannot complain because I know the consequence is this. So I know the consequence of drinking alcohol is going to hell.
So it's very fair. It's just. Because we know ahead of time, it's not up to the judge to tell us. Allah said it's the result of your action that they reward you with or punish you. Nothing, nobody else decides. These are all accumulate and go either to hell or to heaven. So, the young people, the youngster, maybe they ask themselves, if I go to the gathering of the best of our dearest prophet, I'll go to heaven? But that doesn't make sense, just for that I go to heaven. But Allah said, yes, the result of this is heaven. The result of this is heaven. خب حالا این پیامبر بزرگوار می‌فرماید که همه پیامبران، من تمام آیاتی که از سوره شورا هست و سوره های دیگه در آوردن، همه پیامبران که اسامیشون در قرآن هست گفتن مردم ما از شما هیچ اجری نمیخوایم، اجر ما با خداست. فقط پیامبر ما گفته من از شما اجر میخوام. All prophets said, I don't need any reward from people. Allah is going to reward me. Except for Prophet Muhammad, peace be upon him. He said, no, I need something from you. And what was that? What did he want from us? محبت و مودت فی القربى. من از شما میخوام که فامیل من رو دوست بدارید. یعنی ائمه مکرم رو حضرت فاطمه سلام الله علیها رو گفت من میخوام عشق اینها رو شما داشته باشید. این اجر منه. خب بعضی موقع آدم میتونه فکر کنه بگه این پیغمبر به این بزرگواری چجوری خودخواه بود گفت شما باید فامیل من رو دوست داشته باشید. میدونید که این مایکل ای هارت یک کتاب نوشته به نام 100 most influential people on earth from the beginning of creation. And guess who was number one? Our dearest prophet. He is not a Muslim or he's just a scientist and a scholar. He wrote a book and said the 100 top people who influenced the life of people on earth from the beginning of creation are these people, and number one is our dearest prophet. So, can this prophet be selfish? No. The reason that he wanted us to love his family is because he knows with that love we can thrive, we can be alive. That love is beneficial to us. Otherwise, prophet doesn't need us to love his family. It doesn't make any difference to him. پس این عشق به ائمه‌ای که حضرت سفارش کردیم برای خود ماست. به همین خاطر که میگیم الحسین سفینة النجات. همه ائمه حضرت سفینة النجات هستن، ولی خب حضرت امام جعفر صادق فرمود که سفینه حسین از سریعتر از همه به نتیجه میرسه. خب دوستان از جمع اینها من دیگه زیاد مزاحم اوقات شما نمیشم. از جمع اینها باید یک نتیجه بگیریم که این اهدافی که هدف اصلی که خداوند فرمود برای فرستادن پیامبران رو ما به منزل عمل برسانیم. We make it happen. We renew our pledge and relationship with Allah by putting everything else aside. And that is beneficial to us. Then we don't have to worry. We become like a masterpiece that nothing can injure it. Because people throughout their life, lots of things can injure them. Like losing your job, having a divorce, being sick, all those things. But if you're attached to this prophet and to his family, it's like when in Iran when you go and get onto the buses, you have to stand up. So and the buses go and there are lots of beaches and stuff. You either have to hold on to the rope that is coming from the roof, or
As soon as the bus goes into the ditches, you're going to fall down. You're going to tumble. But if you're holding to that rope, you may, tumble a little bit and then go back to where you were. So, hanging to the rope of Prophet and imams after him is like that cross. In the life, lots of challenges that can hurt us. But then we go back again. But if you're not with them, you're going to fall down with head, all the way down. So this is what we need to do, to renew our pledge with Allah and make sure that our relationship with each other, especially in this community, you don't have to, let's start with our community, to be fair to each other. To be fair to each other. لیقوم الناس بالقسط، با قسط با هم دیگه رفتار کنید. بعد می‌بینید که چقدر خوشحال میشید وقتی که مسجد یه برنامه داره، همه تو همدیگه رو موقع است که همه همدیگه رو دوست دارن. اون موقع که شما من می‌بینن که شما با من با فرنس رفتار کردید، من دوست دارم میام اینجا. اون موقع که شما می‌بینید که من با شما همینجوری همه با هم، بعد یه دفعه می‌بینید چه جمع خوبی. دوستان بدانید اگر این جمع‌ها رو از دست بدید، بچه‌هاتون حتما از بین میره. خرما نتوان خورد از این خار که کشتیم، دیبا نتوان بافت از این پشم که رشتیم. بر لوح معاصی خط عذری نکشیدیم، یعنی گناه کردیم ولی عذرخواهی نکردیم. بر لوح معاصی خط عذری نکشیدیم، پهلوی کبائر حسناتی ننوشتیم. یعنی گناه کردیم ولی کار خوبی نکردیم. افسوس از این عمر گرانمایه که بگذشت، ما از سر تقصیر و خطا در نگذشتیم. یعنی یک کسی که کار بدی به ما کرد، یک تهمتی، یک چیزی کرد، ما از اون در نگذشتیم. افسوس از این عمر گرانمایه که بگذشت، ما از سر تقصیر و خطا در نگذشتیم. پیری و جوانی چو شب و روز گذشتند، ما شب شد و روز آمد و بیدار نگشتیم. اللهم انی اسألک و اتوجه الیک بنبیک نبی الرحمة محمد صلی الله علیه و آله یا ابا القاسم یا رسول الله یا امام الرحمة یا سیدنا و مولانا انا توجهنا و استشفعنا و توسلنا بک الی الله و قدمناک بین یدی حاجاتنا یا وجیها عند الله اشفع لنا عند الله و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.